تشکر زیاد میگیم با دادا جان که امروز این لحظه های زیبای وصال زندگی هر یک ما و شما را برعکس و بازی در آوردم. زنده باشن دادا جان یوسف افتادن، یک قرصه میزنیم به افتخارشان. زنده باشن. خواهش میکنیم از مهمانانی عزیز و ارجمند همه به جاهای خود بگذرند. خواهش میکنیم. یا دوستان عزیزان پیوندان گفتن نموند که امروز این لحظه های زیبای وصال زندگی هرکی ما و شما با دعوت قبلگاه با دعوت دو شخصیت بزرگ البته پدر و مادر نازنین در اینجا حضور داریم. و باز احترام روی صحنه پدر و مادر شاهنامه پدر و مادر ارزنده را روی صحنه دعوتشان میکنیم. یک قرصه میزنیم به افتخار مادر. زنده باشند. چون میگیم در دیاری بی وفایان که نظیری مادرم، در دیاری بی وفایان تو امیری مادرم، خانشینی های تو ما را جهانبین کرده است. بحر آزادی ما در خود اسیری مادرم. با عرض احترام پدر و مادر شاه داماد، پدر و مادر گل عروسک نازنین خواهش میکنیم در اینجا باشند بیایند روی صحنه. یک دعای نیک از پدر و مادر بهر داماد و عروس نازنین. چون میگویند مادر فرشته بود، فقط بال و پر نداشت. شاید که داشت بال و پر اما خبر نداشت، یا داشت آگهی ز پر و بال خویش لیک میل جدا شدن ز من و از پدر نداشت. مادر فرشته بود، حقیقتا فرشته بود. خواهش میکنیم از پدر و مادر شاه داماد، از پدر و مادر گل عروسک نازنین در اینجا باشند بیایند یک قرصه بزنیم به افتخارشان. چون میگویم دوستان عزیز زنده باشند. میگویم تا در حق ما دعای مادر نشود در زندگی راه ما منور نشود. یک عمر اگر خدمت او را بکنیم در زحمت یک شبش برابر نشود. چون میگویم مادر بگذشت تو یک دلآگاه نماند، مادر بگذشت تو یک دلآگاه نماند. یک دیده انتظار در راه نماند. وقتی که خزین نداری درگاه نماند، در خیمه بخت ما در خیمه بخت ما بجز کاه نماند. بیایم پدر شاه داماد، پدر گل عروسک نازنین که بگیم محیدین جان هر دانه زیگیشتی پدرم میفخرم، هر خانه زیگیشتی پدرم میفخرم. محیدین جان فخریه من چکامه میراثی است، مردانه زیپوشتی پدرم میفخرم. چون بگویند هر پدر را با هنر باشد پسر، نامبرداری پدر باشد پسر. بد کند آنی که بنیادش بد است، نیک را جان و جگر باشدن همین پسر. محیدین جان جنت طلبی طلب رضای پدرم.
جنت طلبی تلویزیونی پدرت بین کن تو تفافی عاشقی تویی پدر. دوستان عزیز آدم با آب سبزد آدمیزاد با دعا خواهش میکردیم از پدر و مادر یک دعای نیک برای داماد و عروس نازنین. برای از نومی بابایم بچه بقایم پنجا و بابایم نخبخان آیه ها معول دیر اسلام خان از نومی همشان هر کشون تبریک میگن داریم هر دو خوشبخشش السلام علیکم محبت دوستان عزیز نزدیک اومده. من از نام همه انجام شدگیو، از نام اهل اویله، از نام اهل دهی محرم این همه پسرم موندیجا اومده روشوانده این پسرم و ستاره خان و تبریک تانیت کنم و اینها امید دارم رزق فراز و کارهای آمده موفقیت‌های نو به نو آورده ماندم. همین یک تا عذرمایی که میبخشتم من همین کالچوی همین بروسی کالچو میگرد به من نگینی که همین دخترم ستوره من قدرکه میکرم فراموش کرم کنم میبخشتم عذر که من همین اگر سهر میبرم میکنم همه وقت یادگیری و عزت و حرمت کنید از اهل امین اهل جمعیت با دیگر خوشبختیتون رحمت با سببی که کم تر سلامتی چی نمیکنه دورای اگه بخدا خودم شامیره ده تمام اگه ما سه تا واریانت سلام علیکم حالا